بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه است که ما انسان ها به طور عام و مسلمانان به طور خاص در آفرینش الهی باید باندیشیم و اینکه خداوند متعال در چاربر ما خیلی مخلوقات و کائنات عجیب و غریب و خرد و بزرگ آفریده است و هر یک از ما می خواهد که در این کائنات الهی و در این مخلوقات خداوندی فکر بکنیم و این اندیشیدن در این مخلوقات خداوند ما را به خالق این مخلوق می رساند و هرگاه انسان به خالقش رسید رستگار شد. و این هست خلاصه از دین ما، خلاصه از کتاب خداوند، خلاصه از رسالت های الهی که خداوند متعال تمام ادیانش را به تمام اقوام گذشته و این امت به خاطر یک هدف فرستاده است که انسانها خداوند متعال بشناسند، به او ایمان بیاورند و به پرستش و بندگی اموزات اقدس الهی بپردازند. این خلاصه نزول رسالت های الهی است و کتاب های آسمانی است. پس هدف ما هم همیشه دوستا که چگونه می توانیم به خالق خود برسیم و رابطه مخلوق با خالق بسته و قوی تر شود. این هست هدف از این برنامه ها. لذا عنوان برنامه ما هم است شگفتی های آفرینش. وقتی که در عالم اسباب یا در ساخت بشریت یک انسان یک چیز را می سازد، چقدر ما دو فکر می کنیم، می اندیشیم که چگونه انسان توانسته است به این شکل شگفت این چیز را ساخته هست. انسان تعجب می کند، بدون شک قابل تعجب هم است. خصوصا تکنولوژی عصر فعلی ما که ما در زندگی می کنیم قابل تأمل هست که چگونه انسان توانسته است با عقلش که خداوند برایش داده است به این تکنولوژی و به این پیشرفت و ترقی برسد. پس کوشش میکنیم دوستا یک از همین شگفتی های آفرینش الهی را خدمت شما عرض بکنیم. خداوند متعال در سوره الذاریات می فرماید که آیه تقریبا سوره زاریات آیه 47 هست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. ببینید در سوره الذاریات که قبل از این آیه کدام آیه است و بعد از این آیه کدام آیه است، این خدمت شما تلاوت میکنیم تا ببینیم که خداوند متعال برای ما چی فرموده است. سوره الذاریات. چرا؟ به خاطر از اینکه در قرآن کریم تمام آیات قرآنی با هم ربط دارد. لذا علمای تفسیر وقتی که آیات های قرآن کریم به تفسیر میکنن میگوید که سیاق و سباق این آیات چی هست. سوره الذاریات آیه 47. بله،
خداوند متعال می فرماد در آیه 47 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قبل از این آیاتی است که و قوم نوح من قبل انهم كانوا قوما فاسقین. بعد از می فرماید که والسماء بنیناها بأید و انا لموسعون والارض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا الى الله انی لکم منه نذیر مبین. سبحان الله. یعنی خلاصه مطالب برای ما خداوند متعال بیان کرده. مثلا در آیه 46 خداوند متعال در رابطه با قوم نوح برای ما یاد آوری نمود که انهم كانوا قوما فاسقین، یعنی قوم نوح یک قوم فاسق و بدکار بودن. به این معنی است که دعوت نوح علیه السلام نپذیرفتند، معارضه کردند، مخالفت کردند، بلکه نوح علیه السلام را به الفاظ زشت یاد کردند. این یکی از بدیهای این قوم بود. بعد از او به خاطر از اینکه خداوند متعال بزرگی و عظمت خود را ثابت کرده باشه، ما انسانها را متوجه میکند که در کائنات خداوندی باندیشیم. و السماء بنیناها، یعنی معنیش است که ما آسمان را با قدرت بنا ساخته ایم و همواره آن را وسعت میبخشیم. این معنی از این آیت است. و بعد از فرمود که والارض فرشناها فنعم الماهدون، زمین را هموار کردیم، زمین را هموار آفریدیم. فنعم الماهدون، و بهترین ما هموار کننده ها هستیم که زمین خیلی به شکل زیبای هموار است، آرام هست تا انسان ها بتوانند بالای این زمین زندگی بکنند. بعد از فرمود که و من کل شیء خلقنا زوجین لعلکم تذکرون، از هر چیز ما دو جفت آفریدیم. از هر چیز دو جفت آفریدیم، که غالبا هدف از دو جفت چیز است که در اکثر زندجان ها یا عموم زندجان ها جفت دارد. جفت به این معنی است که یکیش مردش دیگه زن هست، یکیش ماده هست، یکیش مذکر هست. این چیز یعنی این زوجین شد. حتی امروز علما کشف کرده است در عالم نباتات هم این دو جفت هست. لذا خداوند متعال فرمود که و من کل شیء خلقنا زوجین، از هر چیز. امروز در عالم نباتات هم علما کشف کرده است که این دو ماده دو هست، نر و ماده، نر و ماده، یا مذکر یا مؤنث. به این خاطر وقتی که حتی نباتات به ثمر میرسن، نمو میکنه، این در نتیجه تلقیح امین دو ماده هست، ماده نر و ماده. مثل انسان ها، و انسان زن مرد دارد یا نر و ماده دارد. حیوانات، پرنده ها، حشرات، وقتی که اینها با هم آمیزش میکنند، در نتیجه از او نسل های بعدی به میان می آیند. باز بعد از فرمود که ففروا الی الله انی لکم منه نذیر مبین، به سوی خداوند بشتابین، ما برای شما یعنی شما را می ترسانم و ترساننده آشکار هستم. در این آیت ببینیم که خداوند متعال بعد از اینکه والسماء بنیناها بأید و انا لموسعون موضوع زمین یاد کرد. آسمان یکی از مخلوقات خداوند است و شگفتی آسمان دیست که خداوند متعال در این آسمان پهناور میلیاردها مخلوقات آفریده است. ستاره ها و سیاره ها و کهکشان ها هست که تا حال انسان ها یک بخش کوچک آن را کشف کردند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه انسان ها نتوانستند که در جهان فضا هم به قسمی که در جهان زمین هستند کشفیات خیلی ارزنده را کردند، نتوانستند که در فضا هم همین کشفیات را انسان ها بکنند، چرا که وسایلی که در دسترسشان هست به همون اندازه است که اونها معلومات را کشف کردند.
لذا خداوند متعال فرمود که و السماء بنیناها بأید، ما آسمان را با قدرت بنا ساختیم و همواره آن را وسعت می بخشیم. حالا ببینید دوستان، تا کنون از تعداد و حجم ستارگان وقتی که ما صحبت کردیم که تعداد ستاره ها به چی اندازه هست و حجم ستاره ها به چی اندازه است. یکی تعداد است، یکی حجم هست و یکی فاصله ها هست. سه چیز است. تعداد به چی اندازه است، در هر کهکشان چقدر ستاره هاست، حجم هر ستاره چقدر هست، حال فاصله هایی که بین این ستاره ها و سیاره ها قرار داد و چقدر است. تقریبا این سه نقطه بسیار مهم هست دوستان. تعدادش چقدر است، حجمش چقدر است و فاصله بین این ستاره ها و سیاره ها چقدر است. مثلا یک مثالش خدمت شما عرض بکنم که آفتاب از زمین بزرگتر هست و زمین از مهتاب بزرگتر هست. لذا زمین در محور آفتاب میچرخد که در نتیجه چرخش زمین در محور آفتاب 4 فصل به میان می آید. فصل بهار، فصل تابستان، فصل خزان، فصل زمستان. وقتی که مثلا اینجا آفتاب هست، زمین 4 بر آفتاب میچرخد، در محور آفتاب میچرخد. همین که زمین در محور آفتاب میچرخد، در نتیجه این چرخش 4 فصل به میان میاد. فصل بهار، تابستان، خزان و زمستان. در زبان عربی مثلا میگید که فصل الربیع و الصیف و الخریف و الشتاء. این 4 فصل هست. بعضی ها تصور میکنن که آفتاب طلوع میکنه بعد از غروب میکند، آفتاب کوچکتر است. نه خیر، درست است. آفتاب فجر طلوع میکند و در وقت مغرب غروب میکند. این صحیح است، درست است، ما میبینیم. ولی آفتاب در کجا حرکت میکند؟ در فضا، در آسمان. و آسمان آنقدر بزرگتر هست که میلیون ها سیاره و ستاره بزرگتر از آفتاب وجود دارد که تا حال انسان ها او را کشف نکردن. پس آفتاب از زمین بزرگتر شد، لذا زمین در محور آفتاب میچرخد و در نتیجه چرخش زمین در محور آفتاب 4 فصل به میان میآید. دوم، زمین از مهتاب بزرگتر هست، لذا مهتاب در محور زمین میچرخد و چرخش مهتاب در محور زمین این چی است؟ مثلا از این شب روز به میان میاد. یا مثال دیگه شو بگوییم که زمین 2 حرکت دارد. 2 حرکت. یکی است که زمین در محور آفتاب میچرخد، دوم زمین در محور خود میچرخد. یعنی چرخش تمام ستاره ها و سیاره هایی است که یکی در محور عام میچرخد و یکی در ذاتاً میچرخد. مثلا زمین گردش دارد، میگردد، مثلا زمین کروی هست، اما که به این شکل میگردد، از چرخش زمین در محور خودش شب روز به میان میاد. و در عین وقت این چرخش مثلا به این شکل که از در محور آفتاب میچرخد، این چیز از این 4 فصل به میاد. هم در محور خود میچرخد و هم در محور آفتاب. این چی هستیره؟ تقریبا یعنی خردی و بزرگی ستاره ها و سیاره هاست که خدمت شما عرض کردیم. لذا تعداد ستاره ها و سیاره ها، حجم ستاره ها و سیاره ها، آل فاصله ستاره ها و سیاره چقدر است. این نیست که همه با هم چسبیده، خیلی فاصله زیاد دارد. ببینید فاصله بین زمین و مهتاب چقدر هست، فاصله بین زمین و آفتاب چقدر هست. و دیگه ستاره های معروفی که ما شما او را میشناسیم به نام ستاره های مثلا عطارد، زهره، مریخ، مشتری، زحل، همه ستاره ها و سیاره هایی است که معروف است و شاید شما نام شنیده باشین.
و ما میدانیم که فاصله میان ستاره ها با سال نوری اندازه گیری می شود. یعنی ما نمیتونیم که او را به شکل کیلومتر بگوییم. این را به اساس سالهای نوری چی میکنیم؟ تخمین میزنیم. سالهای نوری. و نور در هر ثانیه 300,000 کیلومتر مسافه را طی میکند. وقتی که ما میگیم سالهای نوری به این معنی است که نور در هر ثانیه 300,000 کیلومتر مسافه را طی میکند. 300,000 در یک ثانیه. پس به این معنی شد که وقتی که در یک ثانیه 300,000 کیلومتر طی کرد، یک دقیقه 60 ثانیه است. در یک دقیقه چقدر مسافه را طی میکند؟ 60 ضرب 300 بکنین چقدر میه؟ 60 ضرب 300 بکنین چقدر میه؟ 1,800,000 تقریبا. 3618 می شود. لذا وقتی که مسافه ما در بین این ستاره ها و سیاره ها را تخمین میزنیم، این به اساس یعنی امو سالهای نوری هست. سالهای نوری و سال نوری مسافهش چقدر است؟ در یک ثانیه 300,000 کیلومتر مسافه هست. 300,000 کیلومتر. وقتی که در یک دقیقه 1,800,000 کیلومتر شد، پس در یک ساعت چقدر می شود؟ چرا که یک ساعت 60 دقیقه است. باز شما 60 ضرب 1,800,000 بزنید که چقدر مسافه می شود در یک ساعت. باز او رو به روز ضرب بزنین که در روز 24 ساعت هست. یعنی نتیجه همو یک ساعت، در یک ساعت چقدر می شود این فاصله نوری؟ باز این در یک شبانه روز که 24 ساعت است چقدر می شود؟ باز این مثلا در یک ماه چقدر می شود که یک ماه 30 روز است؟ در یک سال چقدر می شود که یک سال 12 ماه است؟ این چیز این مدت زمان است که اگر ما این را مقایسه کنیم در رابطه به فاصله بین ستاره ها و سیاره ها خیلی زیاد می شود. این ستاره ها و سیاره ها مسافهشون خیلی طولانی می شود. لذا علما و فضانوردان و فضاشناسان یا اخترشناسان یا ستاره شناسان، اینها وقتی که حجم، تعداد و فاصله های ستاره ها را برای ما بیان میکنه به اساس سالهای نوری هست. سالهای نوری هست که سال نوری در یک ثانیه فاصله چقدر می باشد؟ 300,000 کیلومتر. حالا شما ببینید که از یک کشور به کشور دیگر چقدر مسافه است؟ به 300,000 کی می رسد؟ 300,000 کیلومتر خیلی یک فاصله دور هست. پس این تقریبا یک نمونهش بود که خدمت شما عرض کردیم که خداوند متعال به چه شکل عجیبه این جهان را آفریده است و این زیبایی را به این جهان داده است و این نظم و نسقی که در جهان هست ما را به خداوند یکتا میرساند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.